سلام خدمت دوستان عزیز. پذیرش ماشین 405 داریم که کلا تای عقبش جمع شده، زاپاسی کلا جمع شده، زیر شاسی هم چروک برداشته، حتی سقفش هم جدا شده. ماشین سقفش قسمت کامل ضربه خورده، چروک برداشته، اکسلش هم چسبیده به گرگر عقب و رکاب، درز گرگیر رو درم چسبیده، زیر زاپاسی هم جمع شده، همچنین شاسی زیر ببینید کامل چروک برداشته. قسمت رو ببینید عقبشه، جلوشه، اونجا هم که زاپاسی اکسله که اون بر ذره بیشتر خورده و اکسل جمع شده. به اتمام می‌رسونیم. در حال جوشکاری گلگیر و پالونی عقب ماشین 405 هستیم. جوشکاری پرچی پالونی 405 استاد الیاس. Share and follow us and comment.